अगर तू बेतने नमू नज़रिया कस्ता बुनियादी नॉलेज इकानमी कस्ता जोड़ना बुनियादी तो सावा कमाई गुल सलाम हम तर के ज़वाक वापस तरफ खाना वाइम एक रेज़ टॉपिक बहुत के इम्पोर्टेंट बुद्ध नज़र ज़मा वक्त मुक़दशमों कस्ता डिस्कस करना चंद रोज़ पेश एक दना प्रोफेसर दरे वो कस्ता एक दना आर्टिकल दादत दबारे از آرتیکل نام از آدم که لیکایی کده یک دن زن است پروفسور سایکولوژی است به نام لیسا فیلدمن برت شما کسی یوتیوب کده من یوتیوب میتونن سرچ کن من تید تاک هم یک دن تید تاک هم در آفتن کتاب لیکایی کده یک دن کتابش نامش مگم که دایمو ستور است ها دایمو کنزر می ما کسی نوت کدم نام چیزش کسی مطلب تر آفتن کتاب در مطلب کتابش که مطلب کلو پاپولر شده برایش کسی مانج نوت کدم سر ما کسی برایشم کسی بیخان how emotions are made اینی مطلب کتابش کلو پاپولر و یک کتاب دیگهش کسی 7.5 lessons about the brain مطلب یه خاطو یک نظریه داره و اون نظریه ای داره که اکثر ایموشنزی که ما داره جذبات کی معاشره مگه اکثر از جذبات کسته اون نیچرال نیه او کسته ساخت انسانی است او کسته کنسترکتد ایموشنز کسته اور مگه دیگه هم خاطر مگه که یارم بعض مردمان که ما انگریم ما کسته بلینجی انگرد مثلا ما بلیج کسته فول سوختیم مثلا مگه او چیز است که مثلا مو چیزا کده نامش چیز است اینا رو یاد گرفته اینا کسی مو از دیگه انسان یاد کرده از ماحول خیال کرده از چیزی خیال کرده نه مثلا کسی مو انویت نیشن کشورش موشن دن در کانادا در نورد چمت مثلا در استرالیا ابوریجینال است مطلب نیتیو چیزیش است مثلا که در امریکا رید ایندیان است مثلا در کانادا طرف شمالش کسی انویت نیشنز کسی گمانیز نه تصوری انگری تصوری قار ادنیه یه مطلب ما قارم مثلا کسته ما ناراضم یا مثلا ما کسته چیزا مثلا یا ما مثلا کسته اکسایتید هستم یا مثلا ما کسته چیزا هستم دازرگی مطلب جذبه دیگر او جذبه که مطلب جوانا خوش دارم ما عاشقم یا مثلا این چیزا رو اون اصل چیزا کسته چیزا است مو یاد میکنه اینا کسته مطابق سایکولوژی کسته نفسیاتم کسته اینا کسته سکندری ایموشنز است که مطلب کسته یعنی بعضی موقع او چیز که اوریجینال او چیز که موقع چی پیدا میشه او فیلینگز است مثلا اولاد ریزرش یخ کی کنه دیسکاست فیل نه نول چیزام که گوچ که ترش بخوره چیزا ناگوچ خوش نه گرم شونه یخ شونه بلیخ میلگی کنه مثلا کسته چیزا کنه تو خو مطلب کانسپت او چیز که اوریجینال است او چیز که موقع چی پیدا میشه و هو همیشه اونه او فیلینگ دیسگست است مطلب گوچ که خوش نه ترش باشه مثلا تو ترشی خوش نداشته یا تلخ باشه یا چیز که گانول مول خوش کسته فیشل اکسپرشن تو ما توف مونی یا چیزا مونی نور کسته مثلا دیسگست ما یا مثلا خوش با نام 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 کسته خوش نی خندانه چیزا کسته مونه کمفورت چیزا کسته دیسگست کسته کام نیست کسته یا اجیتیشن کسته اینی چیزا کسته نیچرال چیز است و او انسان کسته همیشه هم تفصیل نمی‌دونم مثلا کسته مثال بده مثلا مگه تو یک تیم کی میخوای برای گوچ چیز اکسایتد میشم میتونه کوره تو چرن کنی یعنی تو کوره تو چکار بخوره فیلینگز بای بلد پرشر تو فول هایش نه تو اکسایتد شنی مطلب سیم فیزیولوژیکال ولا چیزا که مای گوتن تو خوف زده میشم مطلب اکسایتمنت خوف سیم فیزیولوژیکال چیزا میشه وقتی که تو میگه ما خوف زده شدم یا یک مطلب ما اکسایتد شدم یا او دو چیز است که مو نام داده مطلب ما نام داده و مطلب پارت سوشل کنسترکشن دیگه هم خاطر مطلب او آرگومنت هستی که مطلب ما میتونی ایموشنز خود کسی کنترل کنی ما میتونی ایموشن خود ری انترپریت کنی ما میتونی او را کنسترکت کنی شرطی که تو بلیز فیلینگز خود کسی تو کنترل بکنی مطلب تو فیلینگز خود بفهمی تو مطلب دیستینکشن بکنی مطلب تو فرق بکنی ما بینی چیز فیلینگ و چیز ایموشنز است چیز احساسات است و چیز جذبه مطلب منیش است مطلب چیز که است تو محسوس منی و چیز که است تو معاشر تو یاد داده که مطلب تو را نام بدیشه و فیلینگز را که است
دیگه وही चीज़ा که بسیار امپورتنت چر کی मतलब ना लगा تو एग्ज़ाम में गिरे तो एग्ज़ाम एंग्जाइटी दरे مثلا या कि फॉर मिसाल कैसे तो मैं खाई वो तकरीर करनी तकरीर वाला पब्लिक स्पीकिंग वाला एंग्जाइटी दरे या फॉर मिसाल कैसे तो मैं खाई या को कारोबार स्टार्ट करनी एंग्जाइटी फेलियर कैसे तुर दरे तुर माशर दमरे दिमाग तंदख्ता है कि शेम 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 मतलब कैसे एम्बेरसमेंट शेम यही चीज़ा कैसे कंस्ट्रक्शन माशरा هسته कैसे ये चीज़ा कैसे तो قد नेचुरल नहीं है मकसद का ये नहीं हस्ता कि वो चीज़ा हस्ता तो याद में तो मर्द मार कैसे एहसास गुनाह या एहसास जुर्म या एहसास चीज़ा कैसे مثلا कैसे एहसास ऐसी कि मतलब तू खूब कार करे खूब चीज़ा करे मकसद गबज़ मस्त कि एहसासात ची फीलिंग्स ची नेचुरल हो लेकिन वो की जज्बा रहा कि वो नाम दे दे वो इमोशंस है कि वो नाम दे दे वो इमोशंस कैसे वो सोशल कंस्ट्रक्शन कैसे हमसे खातिर तो अगर सोशल कंस्ट्रक्शन तो चेंज करें مثلا تزك معاشرة ده دیگه معاشرة بود میتن اونو چیزا कैसे اونو جذبات कैसे फुल टोटली मर्दों आदवारिश कैसे महसूस करना ده طور مثال مثلا ده یک معاشرة مردم مار رمین از مار شاید ترس بخوره تو تا کنه یا حتی دزول اول خوف باشه که اونا دستده لعنتنه یعنی ما خود من انگزایتی زدران شرکی سوشل کنسترکشن یاد دادی که تو اولاد ریزر بر نور که مثلا کسی تازه یک سالش ده پیش مار مارز دیست باید خبر نه تا که شرطو ترس بید اگر کلانا اوش کد که ما ترس خوردم بزریزه گم چرکی کلانا را ظرف منه او که دید هو دیگه ترس مربوزو موضوعات ترس خورده شد تو خونو خوف یاد گرفته همون تر مارکوڑی وای مارکوڑی رو میگه वो तो कम शेत नहीं है लेकिन वक्त की मिंगा ना कलाना आज मारकोड़ी मिंगा ना अजीब तुतान याद मिंगा हम गौ शायद खतरनाक गुम गिरिया ना तुतान आज बात कैसे याद मिंगा तो मोबाइल जी मार थर्स पकड़ूं ये बात कैसे चल तो फनी मतलब खौफ एक चीज़ है कि मतलब वो सोशल चीज़ है तो कदर वो पैया ना मुझे नेचुरल नहीं है ये मतलब वो आज बने माशरे कैसे याद मिंगा خوب دیگه چیز که است मतलब یک वो अगर डिस्टिंक्शन कदम वजू सोशल कंस्ट्रक्शन द बुनियाद दी वो दिगर नज़रियात दर कि मतलब वो कि मतलब ये कि बेसिकली तो फ़र्क नहीं माबैनी फीलिंग्स व माबैनी इमोशंस ताऊ हद माइग्रेन चर को बेस्ड ऑन डेटा एक आदम की 20 साल रिसर्च कर डेटा जमा कर हर लेवल वो तमाम के साथ रहो साबित न होता अजूल यार सही है लेकिन वो कि मतलब चीज़ा मुना नाम चीज़ है जनरलाइजेशन की द बेस्ट जो कि नज़रिए जोड़ना द ओनून चिकेस दा अमा चंद जाए मतलब अच्छी इख्तलाफ दरों वो अलग जगह बमा वारिस कम लिखाई कदम बस लेकिन वो मौजूद टॉपिक इम्रोज़ ने ज़मानिया इम्रोज़ खोचर माय में खास मीर قد شما ذکر کنم از خاطر از اون ما خواست می‌رو ذکر کنم که تو مثلا یک دانه خاطی لیسا فیلمن برت ما می‌خوایم مسرچ کن بخانه دوارش که است کم و ریزنی که ما می‌خوایم چیز کنیم است که یک دانه خاطی بوده که مطلب در 1960s شاید در تورنتو مگه اسپه پرونانسیشن چی مدام تورنتو مگه تو کانادین باشه خالص در تورنتو کانادا که است اون چی که است در خانی غریب که است پیدا میشه بعد وقت که است او ما मतलब मैं खाना मतलब PhD ना चीज़ें कैसे साइकोलॉजिस्ट कैसे जो मतलब प्रोफेसर साइकोलॉजी के दौरान रिसर्च मतलब कैसे वो दमी दौरान की ग्रेजुएट स्टूडेंट होता है कि मतलब रिसर्च की मुकादा मतलब दमजी नतीजा में ऐसे कि मतलब फीलिंग्स कद इमोशन कैसे दो डिस्टिंक्ट चीज़ें से वह ताइंजर खो ज़्यादातर मर्दमा में ऐसा क्या गुलुक मतलब मकसद का बज़म क्या गुलुक ग्रेजुएट स्टूडेंट आके मतलब रिसर्च में उन्हें डेटा ब्रो बदर मुने खो उन्हें दगो नतीजे में से लेकिन मसले इतना ही तरह से कि उन्हें नज़रिया जोड़ना में था इन्हीं मकसद यांजी वीडियो के तेने में जी तो है इधर नज़ान खो उच कार डेटा मुने रिसर्च मुने ये को नतीजे बदर
بنیاد از نتیجه خود زود جنرالایزیشن کست شروع نه نظریه جور کدو کست شروع نه و د بنیاد از اون هفته کتاب ما گفتم شما رو کاری کردم مطلب کتا خریدار داره مطلب بسیار کلو هم پولیتیکال امپلیکیشنز داره تو د بنیاد از اون میخوای پالیسیای حکومت رو کست بدلی کنه پالیسیای بیزنس استراتژیز کمپانی رو کست بدلی کنه تازی که مطلب نظام تعلیم چطور شونه تو مطلب امپلیکیشن چه مطلب تو یک آدم یک ریسرچ کنه یک اندیویدوال یک فرد اونم یک زنه مطلب از یک غریب بیکگراند اومده تو از دیگه ملک اومده از کانادا اومده د امریکا اومده لیکن او کسی چیکار نه دا یک ریسرچ کنه د بنیاد ریزلت که بدرنه از اون نظریه کسی جنرالایزیشن همونه جنرالایزیشن کسی محدود د لیب کسی نمیله اور کسی برو بدرنه ده حدی پالیسیا کسی ما ایره کوشش نه ده دیر چیزه کنه که مردمش طور کاربار نه چیزه های how are you دیگه مقصد امزی ویدیو از ما کسی اونمو بود که آدم ما شما رو بگم که بسیار ایمپورتنت گپ است که مطلب وقتی که شما در منی دنیای ساینس ما افر مثال لازمی که مطلب خالی ساینس باشه منی سوشال ساینسز هم حتی منی هیومانیتیز که ما گپ میزنیم صرف اینه باشه که شما نظریات دیگر میخوانیم اور پرچار کنیم و خوش که ما مطلب انتلیکچوالم پیغام از این ویدیو اینمی است تو مطلب یک نتیجه رسید در بنیاد جنرالایزیشن و کوشش نکی تو مطلب چرا که یک معاشره از افراد هی جور شده دیگه نه مطلب اونگه تو اگر یک چیز ما دبل یک فرد اپلای نو و زمین تو دبل معاشره مال و اگر تو مثلا اگر یک چیز مطلب میتونه یک فرد تبدیل کنه و تو میتونه معاشره رو تبدیل کنه تو امپلیکیشنز چی قصد سوچ نه و تو خاطر د بنیاد از او کسته مگه شما چطور کمپانیار شما استراکچر چطور این بیزنس چطور منین یا مثلا چطور سودا این چطور استراتژی سیلز خو وغیره تو مطلب بلیزو نظریه پردازی نه اونو بسیار امپورتنت خبر که مطلب من ازو کسته چیزا کسته که ابزرویشن کسته تو د بنیاد ازو امپلیکیشن شرطو بلی سوسایتل لیول کسته موبری و هیچ چیز منی ازره حسی کلچری ازره جور نشته حسی سایکی ازره جور نشته حسی تینکینگ از مو جور نشته ما از هم آدم گله نه مطلب ما خاننده طبقه مردم از خود کسته ما مگم دیگه مطلب تو دیسکشن از مو هم کورنر دیسکشن هست که دور باوی ما پیشنه جنریشن مو دیسکشن آو تبال کسی مو دیسکشن ها کسی میچله و این ساین پروگرس نیه مطلب خوب ساین نیه خوب علامت نیست از خاطر ما گم باید کوالیتی دیسکشن چنج نه موضوعاتی چیزا که چنج نه اگر ما میخوایم مطلب میخوایم مردم از مو کسته زندگیش بدلش چرا برای مطلب ما از خاطر از اینترستید هستم که اگر آزره بدلی بشه خو ما آزره بزمام بدلی بشم مطابق از چرا که اگر آزره بدلی نمیشه خو لازمیه داونه دیسکشن داونه چیزا از نخ ما من از اینوالو میشم مور من از کس دریک نه مطلب ایتنی که تو گار ما جول خزاو برو در کدم دزما چیز نه دستو سر انداز میشه د فامیلی ته سر انداز میشه د سواد اولادای کس میرسه قوم تو پیشرفت نتیجهش کس دست موم کس میرسه بنفیتس کس د از تو اینوان فرد اینوان خاندان اینوان ارگانایزیشن دست شما کس آخر شی میرسه دیگه همچون خاطر چیزا کس امپورتنت دیگه نال مثلا ما یک ساده مثال شدم مثلا مو کس کانفلیکت از مو کس تمام روز میچله مثلا شما برای سوشال میدیا میگن بله هر تاپیک بعد مومن کانفلیکت داره نه تو ابزرو دیگه ابزرویشن مونن تو مردم مختلف نظریه در ساده گپ دیگه مثلا یک ایده یا خیال که دمونه لازمی نیست که مطلب تمام یک خیال باشه حتی که منی خانه لازمی نیست تمام یک خیال درباره یگو تاپیک است داشته باشه خود تو حال بنیاد چه بفهمه که مطلب بنیاد ازی چرا ماه اگر تو دزی نتیجه رسیدی یار که مردم مختلف تمپرامنت داره مثلا مختلف شخصیت داره که مطلب مختلف ریاکشن قد یک ایونت بله یک ایده یک ایونت مختلف چیزا مثلا شما یک مثال میدم که مطلب بسیار امپورتنت سب ما نام حضور کسته لکایی کدام شما شاید شنده باشین نامی تامس این چیس کسته تمپرامنت کاتگوریز را کسته شما تو کن مطلب تامس این چیز را که شما چیزا کن یک زن شوی در نام اردوش کسته سایکایتریست اردوش مطلب ام دی و ده دکتر مطلب یال خو
شاید زنده مستکنیه خدا مطلب باکل آجی تامس این چیز کسا مطلب او اولتای ریزر که ابزرو کرد مطلب او منی زو 3 کاتگوری کسا اوناو تر مطلب 9 کاتگوری و خالص مطلب تو کلا برادلی مطلب تو منی اولتای ریزر تا که پیدا میشه تو میتونی مطلب او را تمپرامنت از نار کسا منی 3 کاتگوری مطلب 3 حصه چیزا کسا کنی تمپرامنت مطلب کسته استایل بیهیویر هم استایل رویه هم استایل خطا اینگه فهمید از رگیم استایل هم که فارسی استایل هم که بیهیویر رویه هم که ده چیزا کسته دیگه استایلی بیهیویر کسته مطلب ور کسته منی 3 کاتگوری کسته تقسیم کنه که مطلب 40% نونوها کسته مطلب مطابق ابزرویشن از نه 40% از نه اصلا اگر 100 نونو باشه از منی زو 40 دنیش کسته اونا ایزی مگه خب 40 دنیش ایزیه خب ایزی مطلب شما چطور میشناسه اون نونو که مطلب تازه که پیدا شده صبح که ممکنه از خواب بیدار میشه اکسایتیده خوشحال اکسایتیده گور نو چیز که تو میری اکسایتید میشه مثلا نو کلا نه نو خوراک کچی که نو گپ میزنی خوشحال میشه اکسایتید میشه اونور کسته این کسته چیز است به تیم خواب میشه مثلا که خواب بیدار میشه مثلا کسته ایزی مطلب نو ماحول نو انوایرمنت نو چیزاره اکسایتمنت کچی است اونور کسته ایزی کسته 15% کسته اور difficult اون 15% چیز منه 100 نونو کوش 15 نشسته که difficult که اگر تو دمونه نو ماحول بر گریانه صبح که خواب بیدار شد در جایزی که مطلب خوشحال شن اکسایتد و گریه کسته مطلب بسیار سخت که خوش نگاه کنی یا خوش کنی کسته و نونوار کسته اینا difficult کسته تو خیلی ما واپس لبی چیزم آدم پیش جاو ما یک لحظه ایستادم چون چرکی آوی روانه کسی با خوش داره دیگه اونور نونوار کسته اینا چیزا مگه difficult نونو کسته مگه که مثلا اگر تو منی نو ماحول ببری یا مثلا تو نو کلاونا بدی یا نو ماحول بدی یا نو چیزا استیمولای که اور بدی او کسته چیزا گریانه توتانه اونور کسته اور difficult چیزا مگه بس بعض چیزا کسته easy to چیزا کسته slow to warm یک کاتگوری دیگه شسته که اون 15% در نظر از ما است یا 15% یا 30% مطلب شما میتونید مطلب اینجا کسته چک کن دیگه این نوع کسته مطلب شاید یک نو ماحول نو آدم نو چیزا کسته شاید اول ترس بخوره لیکن اگر شما انکریج کنید استید بار دیونه سینت ف استیستی کسته آموختم شه یعنی سلوه استیستی کسته او وارم میشه مطلب کسته اکسایتمنت کسته منیز کسته شو منه بس باقی 30% یا 35% دیگه که مونه اونا کسته در منی uncertain کاتگوری است مطلب از ناست که اینا میکس ام زیار سیر کسته منیز کردن مختلف ریشوش کسته در تو مطلب نالی تا که نونو پیدا شه اونو کسته تو اما اولنا روز کسته تو میتونی تمپرامنت زور کسته بینگانی و او کسته بسیار امپورتنت برای این نو بابا که مثلا نو بابا کسته خبرش نه خدز متا این نالج کسته داشته باشه انفورمیشن داشته باشه و چرا مطلب این نالج انفورمیشن کسته امپورتنت مثلا اگر تو تمپرامنت نونو که تو خبر شدی دیگه نونو قصورش نیه نه که مطلب چیزا کسته قدر تمپرامنت آدم مثلا یک دیفیکلت نونو که ماده قصور از نونو نیه دیگه او قدم زود تمپرامنت پیدا شده دیگه اگر شما ولی زود جیغ زدین شما ولی زود جیغ شور کردین یا مثلا کسته چیزا کردین بازو چی کار که دیگه ترسو پیدا میشه استیستی کسته مطلب کانفیدنس شموکشن دیولپمنت کسته موکشن چیزیش کسته موکشن او کسته بله یادگیریش بسیار سر داد شد چرا استرس که نونو خاص طور پر که استرس میشه مطلب آدم کٹا میشه بیولوژی تمام کسته تمامی است ولی زو کسته یک دن هورمونز کسته پیدا میشه وقتی که تو استرس دسته که او هورمون کسته بله نروز کسته اثر انداز میشه نه صرف کسته گروتی سیل تو مطلب معنی بیسیک پارتی سیلز تو که مطلب تمام ورتبریتس کی منیش کسته کی داره که پارتی میموری و یادگیری والا حیثیت است چرا که ماش مونه میخوام نروس سیستم را کسته عالی یاد بدم خاطر ما جنرال کوشش نو ساده زبان کسته گفتم مو ایسه دماغ که تعلق قد یادگیری است قد میموری است قد یادگیری و قد یادداشت است
اونا کسته بلش کسته اثر انداز میشه دیگه. شما چقدر مطلب انداز که یک هورمون وای صرف است که مثلا جینز شرکت هم ژنتیک جینز شرم کسته اثر انداز میشه، چرا که مطلب جینز خود جین چنج نمونه، مطلب اکسپرشن جینز را کسته بلش کس چنج، یعنی مطلب شما نه صرف فیزیولوژی نور خراب مونین یا یادگیریشن ولی دماغ کسته ولی کلانام میشه. نه مثلا اگر کلانام یک استرس لیولی مسلسل استرس مطلب استرس خار کس اوقات بعض اوقات تو مشی مثلا کسته، لیکن این که مطلب تو مسلسل تا استرس باشی این که مطلب چانس الزایمر شونه، چانس ازی که دیمنشیا هم اگر جنرال ترم استعمال کنم، چرا که الزایمر یک مخصوص تایپ دیمنشیا است دیگه، اونو چانس ازو کسته برش کسته زیاد است دیگه. از خاطر کسته این بسیار امپورتنت ہے که ریالایز کنی که یار یک نونو که پیدا میشه و چاهی که ایزی تمپرامنت داشته باشه، چاهی که مثلا کسته و difficult باشه و easy to warm باشه یا فرم مثال کسته uncertain کاتگوری باشه، تمپرامنت ازور کسته ابزرو کن. لازمی نیست که تو سایکولوژیست باشی، مطلب تمپرامنت کسته ابزرو کنه مطابق تمپرامنت نونو کسته ماحول را کسته جور کنه، چرا که اون تر که گفتم قصور نونو نه که مطلب قد کدام تمپرامنت پیدا شده دیگه، لیکن ای که مطلب تو ماحول بدی که مطابق تمپرامنت ازو باشه بازو کسته چیکار میشه که نونو کسته کم استرس میشه و او کسته کانفیدنس بیلد میشه و است شخصیت چینج میشه. حتی که اگر قد دیفیکلت مطلب ما قد شما بنارم آورم کسته هوش کدم دیگه نال واپس مونم طرفی گاڑی کسته رافتا کسته تام خب دیگه مطلب ماحول کسته چینج میشه. نال مثلا اگر نونو دیفیکلت شما خبر اگر شما را نو ماحول نو استیمولس یا نو آدم یا نو چیز بدی و مثلا کسته او استرس دلجینه و تو خاطر اگر تو خبر بدی بزرگ کسته چیکار که استی همفتن چک نال فرنسال را ایکاوابه دیگه مثلا اکسایتد میشه خوش میشه که نو باید گالا جلدی سکول ورا جلدی کسته بخانه جلدی نو چیز یاد بگیره. مطلب اگر دیگه که نو دیفیکلت اگر تو مطلب ور بلشی لود انداختی در جایی که مطلب تو فایده بدی تو کسته نقصان بدی. خاطر تمپرامنت امپورتنت که خبر باشه مطابق تمپرامنت کسته ابو قص کیو برداشت میتونه قص کی لود میتونه تو اگر دیفیکلت نو دستی کی کنه مطلب قص استرس که نه بزرگ کسته برش بهتر میشه. لیکن اگر یک نو ایزیه که خوش است که بالم ش اکسایتد واه نو خوراک خوشحال نو آدم نو ماحول هر چیز که تو اکسایتد نه بزرگ باید انکریج کنی دیگه مطابق از ماحول شد تو مطلب نه نالج کی داشتی چیزن ناسا سلو تو وارم را بس میتونه مطلب زیاتر اکسپوژر بدی که مطلب استی وارم شنه قد تمام چیزا کسته ترس و خوف از منش کسته ختم شنه. مثلا مقصد کبی است که هر چقدر کی تمپرامنت ابزرو کنه مطابق ابزرو نونو که تو ماحول کی جو نه مقصد بیسٹ که مطلب قص کی ریسورسز و کیپابیلیتی و تایم علاوه او کسته بسیار اثر انداز میشه لایف تایم کسته چینجز کسته ما بعض اوقات ای که بابار اولادای که ریزه تازه پیدا میشه دام از خودم که اونار کسته اگر نام مستی کد شوخی کد یا چیزا کد جخشورم اور کسته مثلا تو اسکول که منستان یک نونو چیزا کن چوب بشی آرام بشی چیزا کنو خورکوشتی دیگه چیزش کسته چرا که مطمئن منیزو شیم مایا مثلا اگو کار کد نتنیست از پیشی کسته دیگه در جایزی که مطمئن انکریج کنی خود تو اٹیمپٹ کردی تو دوباره کنی تو بر ناکار آدمی نمیتنی نالایقی یا چیزایی خب بس کشتی شد آدمی کترم که تو کنی تو کانفیدنس و چیزی شرکت تو موشی چی کی تو را قدک دنا ریزه اولاد ریزه کنی دیگه چیزا امپورتنت از خاطر از که مطلب صبح اسکول پرفارمنس شی افکت میشه دیگه نمیتونه اسکول صحیح پرفارم کنه بزون تیچرایش مونه از که آواز مزید استرس میشه مزید دبلیزو دباونه اون میزنه شر خراب مونه دیگه کانفیدنس باز منی معاشرم که برودن باز او خو مطلب نونواه و خو مطلب نه سوشال میدیا شما میگن که چی قص چیز است نگاتیو والا ایموشن در کتمون پروموشن واپس ما طرفی گبی لی اوسو خاطو کسته لیسا فیلمن برمیت کسته من درو گپش میزد که مطلب تو خوش ایموشن در گفتم که سوشال کانسترکت نه مطلب سوشال انسان ها جور کرده نیچرال یا مقضو برده دانش که تو مو کدام ایموشنز پروموت نه آیا او ایموشنز مو پروموت تو پرودکتیو
لایف مردمار بهتر نه کوالیتی از نار بهتر نه کوالیتی فیلینگ از نار بهتر منه اونا رو انکریج نکنه بهتر بخوانه بهتر کار کنه پیش بره زندگی بهتر کوالیتی والا چیزا پرودوس کنه یا که اونا رو مو زیر میزنه بیشی لالایی بیشی کویتگی یا مثلا ما کسته ازرگور کسته بیشی فلانی و شما گبای مردماروش کردن دیگه او بیشی او تو سرت خلاص او تو ایتر مطلب مطلب نگاتیو پیغام را که ما تمام روز روی سوشل میدیا میدی اولادای ریزی خور یانگسترز خور میدی کلانا را میدی خب از ما ایران میشه که مو چرا تایپای چرا مو گوچز جور نمیتونه چرا مو گوچز بور نمیتونه چرا مو منی چرا قسمو بدبختی چرا قسمو زبرو در نمیشه خب کانتریبیوشن خو متوقع کنه چرنگا گب مو میزنی چرنگا پیغامات مو کسته درو برو بدر میدی چرنگا مو متمنی ماحول آیا مو ماحول خور کسته آلوده مونی قد نگاتیو کبای خو نگاتیو کانسپت قد نگاتیو چیزای خو مانم که دنیا نمیشه نگاتیو چیزامش اگر فرم سال گو کس دیگه از دشمنی قد قوم شم قد مردم شم گو نگاتیو چیز را منشم مایره آیا تو امور پیش برده پروموت کده آیا تو خدمت مونی یا تو دیس سرویس مونی و اگر گو چیز پازیتیو از گو چیز وش کردی آیا امور تو گرفته پیش بردی آیا تو خدمت مونی در صورت یا نمونی تو چوایس دیگه پیش از ما انتخاب طاقت انتخاب مو داره خوب چیز را انتخاب کرده انکارجمنت را کوشش را تلاش را اگر تو پیش مبری شیر مونی یقین که تو خدمت مونی مو کانتریبیوشن است دوسته اگر تو نگاتیو ایموشنز نگاتیو چیزا رو پیش مو تو کسته دیس سرویس مونی برای جوانای خو برای قوم خو برای مردم خو برای اولادای خو برای گرد برد خو چرا که نیتورک انسانان ریزه دیگه مکسیمم نیتورک تو میتونی سنبال کنی مطابق ساینس 150 نفر دیگه مطلب هر گب که ما میزنم هر کار که ما اونم گرد برد ما کلوز نیتورک 155 نفر است ما بلیز نه ضرور سر اندازم شما هر کار نه اونم بلیز ما سر اندازم شو بلی دیگه آدم ما گرد برد سر اندازم شو همزو خاطر انتخابشون باید مثبت باشه و مطلب اگر ما گبر رسنده تنیسته باشم مطلب مقصدم زی ویدیو پورا میشه و از تمام امپورتنت این است که گب که ما شروع کردم که مطلب ما گفتم که نظریه کسه او چیزا کسه درو کوشنه دکس کسه هفته ور میگن درو تازه درو غروب منه پس پشت از درخته درو طرف هفته اومدم کم شما هفته میگن ما از پشت هفته میگشتم این کسته چرک از مولا یخ چیزا کسته خب نزدیک رسیدم اینج پارک کرده نزدیک اومدم خب اینج باید گپ خور کسه ختم کنم برم واپس خانه خب مثلا اگر ما مثالی لیسا فیلمین بریت کس ما شما ورده که مثلا یک دختری غریب از یک ملک دیگه آمد مثلا اگر ریسرچ که از منی زو چیز ابزرو کرده در بنیاد زو کس نظریه سازی کرده اگر ما تا پیغام رسانده تنستاشم که گودن دختر باشه یا بچه باشه یانگسترز از مو نوجوانای از مو اونا تا اگر می نمیگم پورا کس یک نفرم اگر اینسپایر شنه امزی که بفهمه که مو میتونه نظریه سازی امپورتنت मतलब तो सिर्फ दहाती डेटा ना मनी सिर्फ दहाती मसलन कैसे इंफॉर्मेशन कैसे ना मनी सिर्फ दहाती ऑब्जर्वेशन ना मनी बल्कि बेतनी ऑब्जर्वेशन खुद कैसे तो कैसे चीज़ा कने बेतनी और कैसे दसूरत नज़रिया चीज़ा कने उनमें कलांतरन कंट्रीब्यूशन है चर की अगर तू बेतनी वनमू नज़रिया कैसे बुनियादी नॉलेज इकानमी कैसे जोड़ना बुनियादी چیزر کسته جورنا تو درو تافرا اون طرف کسته لیک اون طرف است خب ما کسته برم خانه خب اگر ما تنیسته باشم می گبر هر دشمور رسنده باشم گودن امرم کسته انسپایر تنیسته باشم دیگه ما در نظر ما مقصد از ویدیو کسته پراشته باشه تشکر دوستان روز شما خوش